خب عرض سلام مجدد دارم خدمت شما همکاران عزیز و خسته نباشید خدمتتون عرض میکنم. مبحث دومی که انتخاب شده در مورد ارزیابی آزمایشگاهی کبده. خب دوستان نگاه کنید، همونطور که هممون میدونیم کبد در متابولیسم کربوهیدرات، چربی و پروتئین، غیر فعال کردن سموم، دفع ضایعات و مواد سمی، هضم مخصوصا چربی ها، تولید فاکتورهای مختلف انعقادی بخش مهمی رو برمی‌داره. وقتی این فعالیت‌ها رو کنار هم می‌ذاریم می‌بینیم که واقعا کبد تقریبا اکثر کارهایی رو که و فعالیت‌های متابولیسمی رو در بدن انجام میده و از اونجایی که کبد نقش محوری رو در فرآیندهای ذکر شده داره، تغییرات پاتولوژی در کبد میتونه باعث تغییرات زیاد در نتایج تست‌های بیوشیمی بشه. خب اول بیماری کبد در مقابل نقص کبدی. آیا بیماری کبد و نقص کبد با هم یکسانن؟ ببینید، بیماری کبد به فرایندهای اطلاق میشه که از آسیب کبدی، انسداد مجاری صفراوی کبد که بهش میگیم کلستاز، یا هر دو ناشی میشه، یعنی هم آسیب هم کلستاز. آسیب کبدی شامل چیه؟ شامل هایپوکسی، یعنی کاهش اکسیژن رسانی، عدم اکسیژن رسانی، بیماری متابولیک مثل کبد چرب، مسمومیت میشه مثلا با اتیلن، با اتانول، التهاب مثل هپاتیت، نوپلازی، کارسینومای سلول کبدی، آسیب‌های مکانیکی و انسداد مجاری صفراوی حالا داخل کبدی یا خارج کبد. به این کلا ما میگیم آسیب‌های کبدی. هرچند همیشه بیماری کبد منجر به نقص کبد نمیشه، یعنی بیمار شده کبد اما ما به لحاظ آزمایشگاهی نمیتونیم این بیماری ها نقص عملکرد کبد رو تایید کنیم، تشخیص بدیم و نمیشه. اما معمولا بعضی از بیماری های کبدی میتونن منجر به نقص کبد بشن که این نقص رو از طریق تصفیه ناقص موادی که به صورت طبیعی باید به وسیله کبد تصفیه میشدن و هضم میشدن، و یا از طریق سنتز ناقص موادی که باید به وسیله کبد تولید میشدن تشخیص داده میشه، چون اینا نه تصفیه خوب صورت میگیره نه خوب ساخته میشه. اما کبد توانایی ذخیره سازی نسبتاً ثابتی داره. 70 تا 80% توده فعال کبد باید از دست بره تا ما نقص کبدی رو تازه تشخیص بدیم. دقت کنید دوستان، کلیه و کبد بزرگترین مشکلشون همینه. شما در مورد کلیه تو جلسه قبلی گفتیم باید 3/4 آسیب ببینه تا ازوتمی رو نشون بده. الان کبد رو داریم میگیم 70 تا 80% آسیب ببینه تا نقص رو تشخیص بدیم. ببینید، یعنی ممکنه کبد یه فرد 30 40 50 60% آسیب دیده باشه، هنوز ما نمیتونیم اون نقص رو اثبات کنیم. پس این نقص های این دوتا ارگانه. اما تستایی که برای تشخیص بیماری کبد یا نقص کبد به کار میرن به 3 دسته. یعنی ما حالا این نقص عمل کرده کبد رو از چه طریق تشخیص میدیم؟ یکی از طریق اندازه‌گیری آنزیمایی که در اثر آسیب سلول‌های کبدی غلظتشون یا همون فعالیتشون تو خون افزایش پیدا میکنه. 2 از طریق اندازه‌گیری غلظت آنزیمایی که در اثر انسداد مجاری صفراوی فعالیتشون تو خون افزایش پیدا میکنه و غلظتشون تو خون افزایش پیدا میکنه. و 3 از طریق ارزیابی در واقع تستایی که ارزیابی کننده عملکرد کبد هستن، مثل اندازه‌گیری بیلیروبین، اسیدهای صفراوی. اینا با اندازه‌گیری اونا میتونیم عملکرد کبد رو در واقع تعیین کنیم. ابتدا تستایی که برای تشخیص بیماری کبد یا نقص کبد به کار میرن. 4 تا آنزیم هستن که در اثر آسیب کبد غلظتشون
یا فعالیتشون تو خون افزایش پیدا میکنه. اون آنزیم‌ها چیان؟ آلانین آمینوترانسفراز که واکنش رو کاتالیز میکنه، این آنزیم که یک گروه آمین رو از آلانین برمی‌داره میده به آلفا کتوگلوتارات و آلانین رو تبدیل میکنه به گلوتامیک و آلفا کتوگلوتارات تبدیل میکنه به پیروات. پیروات هم که میدونید تولید انرژی میکنه. اصلا مسیر گلیکولیز در نهایت تولید پیرویک اسید دیگه. خب که 8 ATP تولید میشه که بعد خود پیروات میتونه تبدیل بشه به اسیل کوانزیما. پس این واکنش توسط ALT کاتالیز میشه. یک بار دیگه تکرار میکنم، این آنزیم یک گروه آمین رو از اسید آمینه آلانین برمی‌داره به آلفا کتوگلوتارات تحویل میده، آلانین تبدیل میشه به گلوتامیک و آلفا کتوگلوتارات تبدیل میشه به پیروات. این آنزیم آلانین آمینوترانسفراز این واکنش رو کاتالیز میکنه و همین جهت بهش میگن آلانین ترانس آمیناز. آلانین ترانس آمیناز یک گروه آمین رو از آلانین برمی‌داره. در گذشته دوستان بهش میگفتن جی پی تی، اسم دیگه این آنزیم من این پایین می‌نویسم جی پی تی بود، به صورت اس جی پی تی نشون میدادن. چرا؟ چون واکنش تبدیل آلانین و آلفا کتوگلوتاریک به گلوتامیک و پیرویک واکنش دو طرفه است که این واکنش دو طرفه رو ALT در واقع این آنزیم کاتالیز میکنه. در گذشته این آنزیم رو بر اساس یعنی گذشته بر اساس نام محصولات کاتالیز میکردن، چون گلوتامیک و پیرویک بود، برمی‌گرده شدن گلوتامات پیروات ترانسامیناز. اما در حال حاضر بر اساس سوبسترا نامگذاری میکنن آلانین آمینوترانسفراز. پس این واکنشش کاملا مشخص شد. حالا این آنزیم به صورت آزادانه در سیتوپلاسم هپاتوسیتا وجود داره، در سلول عضلانی هم وجود داره. پس بنابراین آنزیم کاملا اختصاصی. دوستان صدای منو دارید؟ یکی از دوستاتون میگه قطع شده. من فکر میکنم که صدام هست چون من مشکلی ندارم. بله اوکی، مرسی. خب اما دوستان چون این آنزیم علاوه بر هپاتوسیتا در سلول عضلانی هم وجود داره، وقتی آسیب شدید عضلانی هم داشته باشیم ما غلظتی، یعنی این آنزیم نشتش افزایش پیدا میکنه به داخل خون و غلظتش و به اصطلاح دیگر اگه بخوایم واحدش رو بیان کنیم فعالیتش تو خون بالا میره و تفریق آسیب عضلانی از آسیب کبدی سخت میشه. به همین جهت ما میایم یک آنزیم دیگه رو که آنزیم اختصاصی عضلاته به نام کراتین فسفوکیناز یا CK رو اندازه‌گیری میکنیم. اگر ALT و CK هر دو بالا باشه آسیب عضلانیه، اگر ALT بالا باشه CK نرمال باشه آسیب هپاتوسیت سلولای کبدی. پس اینو مد نظر خودتون قرار بدید دوستان عزیز. نکته دیگه که بچه وجود داره اینه که افزایش غلظت کورتون ها چه با منشأ اندوژن چه با منشأ اگزوژن، یعنی چه پرکاری قسمت قشری غده فوکولیه یعنی سندرم کوشینگ و چه با منشأ اگزوژن دریافت در واقع کورتون ها یا کورتوتراپی باعث افزایش فعالیت ALT میشه. در این حالت فعالیت ALT سرم 2 تا 5 برابر حالت نرمال افزایش پیدا میکنه. اولا به دلیل افزایش تولید این آنزیم القا شده توسط کورتون هاست در ابتدا. یعنی چی؟
یعنی اگر فردی به تازگی غلظت یعنی کورتون‌های خونش افزایش پیدا کرده باشه یا داره کورتون تراپی میکنه، کورتون‌ها در ابتدا منجر به افزایش تولید ALT کبدی میشن، یعنی الغا میکنن تولیدش رو وسیله هپاتوسیتا. اما در ادامه اگر این افزایش روند مزمن پیدا کنه، یعنی افزایش غلظت کورتون‌ها باعث آسیب سلولای کبدی میشن، یعنی از این طرف باعث افزایش تولیدش شدن، از این طرف هم قشای سلولای کبدی دارن آسیب میزنن، در نتیجه غلظتش افزایش پیدا خواهد کرد. داروهای ضد تشنج مثل فنوباربیتال، فنیتوئین، پیریمیدون، اونها هم با همین مکانیزم در ابتدا منجر به الغای تولیدش میشن و در نهایت منجر به آسیب سلول کبدی میشن. بنابراین اینایی که داروی ضد تشنج استفاده میکنن باید هر چند وقت یه بار آزمون کبدیشون ارزیابی بشه و اندازه‌گیری بشه. فعالیت سنومی ALT تقریبا 12 ساعت پس از آسیب کبدی افزایش پیدا میکنه. در مراحل بهبود از آسیب‌های کبدی هم ممکن افزایش پیدا کنه، اما بعدش به حالت نرمال برمیگرده. نیمه عمر ALT در سگ‌ها نامشخصه و در گربه حدود 60 ساعته، کمتر از 60 ساعت، یعنی کمتر از 6 ساعت، یعنی در سگ‌ها 60 ساعته، در گربه‌ها کمتر از اینه. بنابراین اگر آسیب کبد موقت باشه اون نمیتونه باعث آسیب یعنی باعث افزایش دائمیش بشه. اینو دقت کنید. در هپاتوسیت‌های اسب و نشخوار کنندگان غلظت ALT کمه و در نتیجه اندازه‌گیری فعالیت نازی مثلا برای این گونه‌ها سودمند نیست. بعد تازه آسیب‌های عضلانی در اسب سانان و نشخوار کنندگان به مراتب از آسیب‌های کبدی در سگ و گربه شدیدتر و بیشتره. بنابراین میتونه منشأ افزایش ALT در اون گونه‌ها آسیب‌های عضلانیش باشه که در اون صورت اندازه‌گیری آنزیم CK برای تفریق افزایش این دوتا میتونه بسیار بسیار کاربردی باشه. آنزیم دوم دوستان آسپارتات آمینوترانسفرازه، این همون آمینوترانسفرازه و تقریبا واکنش مشابهی رو کاتالیز میکنه. آسپارتات آمینوترانسفراز یعنی یک گروه آمین رو از اسید آمینه آسپارتیک اسید یا آسپارتات برمی‌داره، به آلفا کتوگلوتارات میده، آسپارتات خودش تبدیل میشه به گلوتامیک و آلفا کتوگلوتارات تبدیل میشه به اگزالوآستات که اگزالوآستات طی مرحله واکنش بعدی تبدیل میشه به پیروویک. پس اینو دقت کنید دوستان. بنابراین هر دوی واکنش کاتالیز میکنن. چون محصولش گلوتامیک و اگزالوآستیکه بهش در گذشته SGOT هم میگفتن، سرم گلوتامیک اگزالوآستیک ترانسآمیناز. خب چون واکنش دو طرفه است، این آنزیم هم در بخشش در سیتوپلاسم هپاتوسیتا آزادانه وجود داره، بخشش متصل به غشای میتوکندریه. بنابراین برای اینکه غلظتش تو خون خیلی بالا بره آسیب شدیدتری رو نیاز داره. یعنی باید اینقدر آسیب شدید باشه که باعث مرگ میتوکندری و رها شدن اون آنزیما بشه. از طرف دیگه تو گلوله قرمز هم وجود داره آیستی، در سلول عضلات اسکلتی و قلبی هم وجود داره. بنابراین خیلی اختصاصی کبد نیست. دوستان بنابراین باز برای تفریق آسیب عضلانی از آسیب کبدی اندازه‌گیری CK به همراه آیستی توصیه میشه و به طور کلی برای تشخیص اصلا کلا بیماری‌های کبدی دوستان ما حتما باید ALT و آیستی رو با هم اندازه‌گیری کنیم، نمیشه تکی اندازه‌گیری کرد. تشخیص آسیب هپاتوسیتا برای اندازه‌گیری به همین جهت میگم از هر دو تا استفاده کنیم. چرا؟
چون ALT اختصاصی تر از AST است، اما در سر گربه ALT اختصاصی تر از AST است، اما AST حساس تر از ALT است. یه بار دیگه من میگم دقت کنید. پس ALT من اینجا می‌نویسم more specific اختصاصی تر than AST is more than specific than AST is more sensitivity than ALT. خب دقت کنید دوستان. بله is more than sensitive than ALT. خب یعنی چی دوستان؟ یعنی چی این؟ وقتی من میگم ALT بچه فرمول حساسیت ویژگی چیه دوستان؟ حساسیت ویژگی فرمولش چیه؟ من یه دقیقه براتون میگم. سنسیتیویتی رو باعث SE نشون میدم. سنسیتیویتی یعنی حساسیت. ترو پوزیتیو تقسیم بر ترو پوزیتیو به اضافه فالس نگاتیو. بچه ها چه تستی حساسیتش بالاست؟ تستی حساسیتش بالاست که منفی کاذب کمی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی فرد سالم رو فرد در واقع فالس نگاتیو، فرد بیمار رو سالم تشخیص نده. فرد بیمار رو سالم تشخیص نده. وقتی من میگم به شما AST حساسیت بیشتری از ALT داره، یعنی فالس نگاتیو در مورد تست AST کمتر از ALT. یعنی در واقع AST بیمارها را به من بهتر نشون میده بالا رفتنش. پس میتونم اینجوری بگم با بالا رفتن AST is indicated that patients بیمارا رو به من نشون میده. خب اما فرمول ویژگی چیه؟ اسپسیفیتی نگاه کنید. اسپسیفیسیتی میگید ترو نگاتیو تقسیم بر ترو نگاتیو به اضافه فالس پوزیتیو مثبت کاذب. مثبت کاذب یعنی چی؟ یعنی سالما رو به من بیمار نشون نده. پس در واقع وقتی من میگم ALT اختصاصی تره از AST، پس به من سالم ها را بهتر نشان میدهد. پس من میتونم بگم که ALT indicated that normal case، یعنی کیس های نورمال رو به من در واقع نشون میده. is indicated that normal case، موارد نورمال رو به من بهتر نشون میده. حالا متوجه شدید؟ پس ALT
اختصاصی تر از AST است، AST حساس تر از ALT است و به همین دلیل ما هر دوتا رو با هم استفاده میکنیم، هم ALT هم AST. دوستان الان متوجه شدن؟ خب این قسمت رو متوجه شدید دوستان؟ و برای تفریق دوستان از در واقع آسیب‌های کبدی ما معمولا میایم CK رو همیشه کنار اینا میذاریم که برامون نشون دهنده این باشه که آسیب کبدی نباشه. یادتون باشه CK خیلی زودتر از حالت ST بعد نرمال برمیگرده، زیرا نیم عمر کوتاه‌تری نسبت به AST داره. نیم عمر AST در سگ‌ها تقریبا 5 ساعته و در گربه‌ها 1 تا 2 ساعت و 50 ساعت در اسباس. خب اما دو تا دیگه آنزیم هم داریم که نشون دهنده در اثر آسیب کبدی غلیظیتش افزایش پیدا می‌کنه. یکی سوربیتول دهیدروژنازه و یکی گلوتامات دهیدروژنازه. هر دوتا این آنزیم‌ها که با SDH و GLDH نشون میدن، هر دوتا این آنزیم‌ها دوستان به صورت آزادانه در سیتوپلازم هپاتوسیتا وجود داره، آزادانه، و اختصاصی تر از حتی AST و ALT هستن در کبد، به خصوص تو نشخوار کنندگان. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که این دوتا آنزیم اولا میزان پایداریشون در شرایط آزمایشگاهی بسیار پایینه، یعنی زمانی که شما نمونه خون از فرد میگیرید و سرم جدا میکنید زیاد پایدار نمیمونن. ثانیاً کیت‌های تشخیصشون هم به راحتی در دسترس نیست، آن اویلیبله. بنابراین ترجیح ما میدیم حتی در نشخوار کنندگان هم از همون آنزیم AST استفاده کنیم برای تشخیص بیماری‌های کبدی. دوستان اینو من برای دانشجویانی الان که حالا اگر هستن اینو دارم میگم. دوستان عزیز اگه پایان نامه دارید و پایان نامه دارید کار میکنید یادتون باشه در مورد نشخوار کنندگان، گاو، گوسفند، حتی در مورد استانان، اگر دارید مطالعه‌ای رو بر روی کبد انجام میدید و آسیب کبدی رو القا میکنید یا آسیب کبدی زدید یا میخواید بررسی کنید اثر حاله دارویی رو بر روی کبد، هیچ وقت